بچه افغان هستیم و جنگیدن کارم است، جنگیدن با زندگی، مشکلات و کار و غم. خنده میکنم ولی از خسته هستم، خسته تر. ببین در اوج جوانی شدم، در بدر خانم دیگه در داخل بیگست پشتم. مجبورم که تا آخر از دست مامور پوچم. در جوانی پریدم از سر دیوارای مرز، خودت در داخل خود خفه کده کشتم. تن ما سر کار و فکر ما نا کجاست؟ خدا تو بگو روزای خوب ما در کجاست؟ دل ما از افغان بودن سر شد، جوانم ولی دیگه درونم پیر شد. خلاصه ما محکومم در نو زندگی، خاطرات خوب نداره مسخور ترکی. در ملک ما جنگ بود و پادشاه تفنگ بود، انفجار میشد و آدم حالش لنگ بود. شهزاده غمم در معنای واقعی، هیچ کس مثل ما در جهان ندید. کلان شده فهمیدم افغان بودن دلیل زود سفید شدن موهای پدره. چاره چی بود؟ شاید این کار تقدیر است. پای ما همیشه در مشکل و غمگیر است. ما افغان هستیم وارث و حاکم درد، محکومم به بیداری در شبای سرد.